سلام به همه فوتبالی ها و اتفاقات گل. امیدوارم که حالتون خوب باشه، برای بچه‌ها شده پر انرژی باشید. اینجاست با یک بسته داغ خبری از دنیای فوتبال. آمار باور نکردنی و معجزه مکتومینی. یک اسکات مکتومینی داریم تو منچستر یونایتد که در دیدار دیشب تیمش اومد، دقیقه 87 وارد زمین شد، بعدش 6 دقیقه گذشت تا گل اول و مساوی تیمش رو به ثمر برسونه مقابل برنتفورد و 4 دقیقه بعدم گل پیروزی بخش تیمش رو زد. یعنی کامبک تیمش مقابل برنتفورد به تنهایی تکمیل کرد و منچستر رو از 3 باخت پی در پی نجات داد، اونم از یک باخت خونگی اولترافوردی که حالا گفتم این روزا به هیچ کی نمیگه. اما خب حالا اسکات مکتومینی در دیدار مقابل برنتفورد با این کامبکی که زد فقط موفق با 5 لمس توپ این غیر ممکن رو ممکن بکنه و بعدش هم در موردش گفت که همه میدونن ما تو مقطع سختی قرار داریم، اما ما جنگجویی تو گروه داریم که میخوان تا انتها به راه خودشون ادامه بدن. این باشگاه فقط از شما خواسته میشه که فوتبال بازی کنید. من از 5 سالگی اینجا بزرگ شدم و بهتر از هر کسی این رو میدونم. به هر حال جای 5 لمس توپ مکتومینی میبینیم که یکیش تو زمین خودشون بوده، دو تاش تقریبا میانای زمین و زمین برنتفورد و دو تاش هم تو محوطه جریمه که همونا تبدیل به گل شده. هشدار ژاوی هرناندز به گاوی اعصاب خرابه. باید هوشیار باشی تا برابر گرانادا امشب کارت زرد نگیری، کلا کارت نگیری. گاوی تو این فصل گامی رو به جلو برداشته و به یک بازیکن غیر قابل انکار تو نقشه‌های ژاوی تبدیل شده، تو بخش پرسینگ، تو بخش دفاع، توی بخش توپ ربایی در میانه زمین. اما یک ایراد کوچولو داره که میشه بهش خورده گرفت، اونم کارت‌های فراوانی که تو این فصل جاری گرفته و نفر اول اروپا است، ماشاءالله ماشاءالله. و در بازی اخیر بارسا تو لیگ قهرمان برابر پورتو 2 تا کارت زرد گرفت که در نهایت موجب به کارت قرمز شد و کسایی که گاوی رو تو فوتبال فانتزیشون انتخاب کرده بودن اونا رو کلا گاوی بدبخت کرد و کلا تو 10 بازی فصل 6 کارت در کارنامه داره. میتونم بگم به صراحت میتونم بگم بیشتر از هر بازیکن دیگه. حالا ژاوی در خصوص بازی لیگ قهرمانان و کارت قرمز گاوی گفت که گاوی خیلی خوب خودشو کنترل میکنه، امروز هم یک استثناء بود، ما بهش کمک میکنیم تا به بلوغ برسه و فکر میکنم از زمانی که مربی بارسا شدم خیلی پیشرفت کرده، خیلی خوب میجنگه و معتقدم کارت زرد دومم اشتباه بود. این واضحه که حالا گاوی با روی خود کنترلی و مدیریت بهتر احساساتش، اونم تو بازی پرفشار که حریف هم از لحاظ روانی هم از لحاظ فشار بازی و پرسینگ اینا بیشتر فشار وارد میکنن تا بازیکن حریف وادار بکنن به کارت گرفتن و گاوی که باید این اختراع رو به حداقل برسونه و ژاوی هم حالا از این حیث بهش هشدارهای لازم رو داده. به خصوص امشب مقابل گرانادا اگه کارت زرد بگیره، بازی بعدی بارسا که مقابل اتلتیکو بیلبائو بعد از فیفا دی برگزار میشه، تو اون بازی خطر از دست دادن ال کلاسیکو رو حس خواهد کرد و به همین خاطر ژاوی شاید مجبور بشه اصلا مقابل بیلبائو به گاوی بازی نده، به خاطری که 3 کارت است در صورت 4 کارت شدن بازی بیلبائو کارت 5 من بگیره تمام دیگه، ال کلاسیکو رو از دست داده. ژاوی هم بهش گفته که حق نداری تو بازی برابر گرانادا کارت بگیری. آرزوی بارسایی هم که برباد رفت، مسی رو پس نمیدیم. تاتا مارتینو سرمربی اینترمیامی که فعلا تا اینجای کار که میگه مسی تنها برای سپری کردن تعطیلات به شهر بارسلونا برخواهد گشت. ازش در مورد حواشی بازگشت قرضی مسی به بارسلونا پرسیدن. در کنفرانس خبری بعد از بازی مقابل سینسیناتی گفت که شاید قرار باشه سری به شهر بارسا بزنه، در این صورت من از هیچ شرط دیگه اطلاع ندارم و چیزی هم نشنیدم. دیگه اینترمیامی که خبر ندارید داشته باشید که کلا از رسیدن به پلی آف محروم شدن، حذف شدن، با 3 تا بازی بعدیشون رو می‌بردند که نبردن. اگه می‌بردن یک امیدی بود، بازم سرنوشت دست خودشون نبود و 9 تیم از کنفرانس شرق، 9 تیم از کنفرانس غرب MLS آمریکا میرن به مسافه هم. و حالا مشکل بزرگ مسی پس از حذف اینترمیامی برنگشتن قرضیش به بارسلونا اینه که تا پایان سال 2023 فقط تو 6 بازی دیگه به میدان خواهد رفت. اون 6 بازی هم کدوم هستن؟ 2 تا تو اینترمیامی، 4 تا هم توی فیفا دی هستش، یعنی برای تیم ملی آرژانتین. و عملا میشه گفت که هر 10 روز، 15 روز، 20 روز، 1 ماه بعد مسی بازی داره و به این ترتیب کارش کلا تموم عملا و مسی باید تا 2 تا بازی با تیم ملی آرژانتین برابر پاراگوئه پرو تو دور مقدمه جام جهانی 2026 که 20 و 25 مهر برگزار میشه، 2 تا بازی برابر شارلوت 27 و 30 مهر و در نهایت 2 تا بازی دیگه هم برای آرژانتین برابر اوروگوئه برزیل که 16 21 نوامبر هستش. حالا باید ببینیم مسی چطوری میخواد تو این 4 تا بازی حساس آرژانتین تو مقدمات جام جهانی خودشو آماده نگه بدارد است. اما خب موضوع بعدی چیه که میشه مسی یک نفس راحت بکشه؟ چیه؟ 6 تا سهمیه جام جهانی پر
در فیفا بالاخره تایید کرد همون علامت سوال بزرگه که براتون گفتم که به هر حال قراره که 6 تیم جام جهانی 2030 رو میزبانی بکنند که 3 تاش میزبانی تشریفاتیه، آرژانتین، اوروگوئه، پاراگوئه، 3 تا میزبان دیگه هم میزبانی رسمی هستن، مراکش، اسپانیا، پرتغال. اما خب گفتیم به این 3 تا میزبان تشریفاتی میدن سهمی یا نه؟ اما خب حالا فیفا گفته بله میدیم با توجه به روند موفقیت آمیز مناقصه ذکر شده در بالا. این سایتشون آوردن دیگه، ترجمه هستش و گفتن تایید کنگره فیفا مراکش و پرتغال، اسپانیا به عنوان میزبان مسابقات، اوروگوئه و آرژانتین و پاراگوئه به عنوان میزبان جشن 100مین سالگرد میزبان تشریفاتی به طور خودکار از سهمیه جایگاه مربوط به خود واجد شرایط خواهند بود. حالا یک علامت سوال دیگه هم میاد که شاید جوابشو براتون بدم. برای جام جهانی 2026 قاره اروپا 16 تا نماینده داره که احتمالاً این تعداد به 14 تا کاهش پیدا بکنه چون که دیگه تیم ها زیاد شدن. آمریکای جنوبی هم 6 تا نماینده داشت که احتمالاً این تعداد 3 تا کاهش پیدا بکنه. در آفریقا هم احتمالاً 9 نماینده یکی کمتر میشه تا مراکش بدون مقدماتی پا به میدان بذاره. در این صورت کار به خصوص تو آمریکای جنوبی خیلی پیچیده میشه. مثلا برزیل، شیلی، کلمبیا، پرو، اکوادور، بولیوی، ونزوئلا همه تیمایی هستن که تو جام جهانی بودن، میخوانن باشن، تیمای مدعی هم هستن برای صعود و فقط دیگه 3 تیم میتونن از بین تمامی تیمایی که ذکر کردم تو جام جهانی از قاره آمریکای جنوبی نمایندگی بکنند و شرکت بکنند. اما خب مسی و آرژانتین خیال راحت و آسوده ای دارند. دلخوری بارسایی هم از صحبت‌های سرمربی اسپانیا در مورد لامین یامال. سرمربی اسپانیا جناب آقای دلافوئنته، همین کسی که در تصویر می‌بینید، در مورد ستاره جوان بارسلونا یک صحبت‌هایی کرده. لامین یامال میگه که آیا وقتی مسی و مارادونا 16 ساله بودن اونا رو به یاد دارید؟ بعدش میگه لازم نیست فوتبالیستای خوب محدود بکنیم، بلکه بیایم به اونا اجازه بدیم پتانسیل خودشون رو نشون بدن، رشد کنن. این کاریه که من سعی دارم انجام بدم. خبرنگار ازش پرسیده بودن که به هر حال باشگاه بارسا یکم دلخوره که به هر حال مقایسه‌ای که از نظر بارسا درست نیست و دلخوری باشگاه بارسا رو به همراه داشته و خبرنگاران پرسیدن که مثلا لامین یامال رو تو این سن هر بار دعوت کردن کار خوبی نیست و درست نیست و دلافوئنته سرمربی فعلی تیم اسپانیا همچین نظری نیکه داره. میگه که مسی، مارادونا 16 سالگی‌ها کی به یادشون داره کجا بازی می‌کردند، نباید که همچین بازیکنایی رو به هر حال محدود بکنیم. مدیر بلوگرام معتقدن که مقایسه یامال با امثالی مثل مسی، رونالدو فشار دو چندان روی شونه‌های بازیکن میذاره و نباید زیاد انتظارات ازش بیشتر بکنیم. حتی حالا اگه دلافوئنته نیت خیلی هم داشته باشه، چنین مقایسه‌های بارسا میگن درست نیست. این نوع اظهار نظرها با دیدگاه باشگاه بارسا همخوانی نداره. حالا نظر شما چیه؟ اگه بخوام ازتون بپرسم، واقعا خوبه که لامین یامال یا یک ستاره 16 ساله رو بیایم با امثالی مثل مسی و مارادونا که کریر فوتبالیشون رو تموم کردن، مسی دیگه تقریبا تموم کرده کریر فوتبالیش، به همه چیزی که می‌خواسته رسیده، حالا اگه جام الس هم بذاریم میگیم نه هنوز تموم نکرده. اما خب دیگه به هر حال درست هست یا نیست، در قسمت کامنت‌ها شما نظرتون رو واسه ما بنویسید. حالا بریم به طرف یک مورد عجیب تو تیم بارسا جدا از لامین یامال، در مورد رابرت لواندوفسکی هستش. بارسلونا که امشب هم غایب بزرگی دارن به نام رابرت لواندوفسکی که تا 1 ماه نمیتونه تیمش همراهی بکنه. چه زمان خوبی مصدوم شد لواندوفسکی، الان فیفا دی میاد، راحت میتونه استراحت بکنه، بعد از فیفا دی تو ال کلاسیکو هم شاید باشه. حالا لواندوفسکی برنده 2 تا کفش طلای اروپا و آخرین پیچیچی لالیگا، پس از فیکس بودن در همه بازی‌های فصل به جز تو مایورکا جایی که نیمه دوم به میدان رفت، 6 گل به ثمر رسونده، 5 گل تو لیگ، 1 گل تو یو سی ال. با این حال بارسا در فصل گذشته تونست که غیبت مهاجم رئیسانی رو بدون مشکل پشت سر بذاره. اما امسال ببینیم که میتونه همین کارو بکنه یا نه. فصل قبلی 7 بازی بدون لواندوفسکی داشتن که 7 رو بردن. البته لازم به ذکر است که بارسا بدون لواندوفسکی 5 بازی از 7 بازی رو 1-0 برده، یعنی عملاً بودنش خیلی خوبه. بازی پرگل، برد ضمانتی، اما نباشن بارسا میبره با چنگ و دندون دیگه، 1-0 و 1-0 و 4 بازی هم از این 7 بازی تو لالیگا بوده با امتیازایی که در نهایت برای قهرمانی خیلی کلیدی بودن. مثلا گل عثمان دمبله، گل پدری تو نیوکمپ مقابل خطافه، پدری برابر خیرونا تو مونتلیوی که ناجی بارسا شد و والنسیا که تو نیوکمپ با گل رافینیا تسلیم شد. همه اینا. حالا بجز فران تورس، مارکوس آلونسو، آراخو، هیچ یک از گلزنایی که در بازی سال گذشته بدون لواندوفسکی گلزنی کردن در گرانادا حضور نخواهند داشت. جالبش اینجاست. و ببینیم که بارسا امشب بدون لواندوفسکی و بدون کسایی که جور لواندوفسکی رو فصل قبل کشیدن، تورز، آلونسو، آراخو، حتی پدری، حتی رافینیا، بارسا چی کار میخواد بکنه، چه ورژن از خودش به نمایش خواهد گذاشت. حالا بریم به طرف رئال مادرید. رئالی ها شاکی نشن انقدر از بارسا گفتیم. رئالی که میگه هر چی هست واسماست، همه رکوردام واسماست. چرا؟ رئال عملکرد درخشانی از شروع فصل جدید تو لالیگا داشته،
فصلی که نبود مدافع کافی، نبود مهاجم کافی اوج میزنه، فقط هافک چیزی که پاشیده تو رال هافکه. اما خب همین هافک ها دارن معجزه میکنند. کلا پرز یکم نمیدونم شانس داره یا داره آینده رو پیش بینی میکنه، انصافا همین جوریه. حالا از تمام اینا که بگذریم، رئالی که عملکرد درخشانی داشت از شروع فصل جدید به نظر میرسه که عزمش رو واقعا بره قهرمانی جذب کرده، حتی با نبود کیلان امباپه که اینقدر اینا رو سر کار گذاشت. رئال در حالیه با 8 پیروزی و 1 شکست برابر اتلتیکو ثبت شده آمارش و به صدر جدول رده‌بندی رقابت‌های لیگ اسپانیا تکیه زدن و جدام نمیشن. فقط 1 هفته نبودن صدر جدول، دیگه همش بودن و سایر رکوردهای لالیگا در حال حاضر در اختیارشونه. چرا؟ با 20 گل زده بهترین خط حمله لالیگا را دارند، همچنین با 6 گل خورده کمترین گل خورده تو لالیگا رو دارن، یعنی بهترین خط دفاعی رو دارن به نام خودشون زدن تا نشون بدن که مصممن با اینکه میلیتائو رو ندارند و کورتوا رو ندارند و با اینکه امباپه رو هنوز نتونستن بیارن، مهاجم درست حسابی ندارند و بنزما رو هم ندارند، عنوان قهرمان این فصل میخوان از بارسلونا دوباره پس بگیرن. مخصوصا اینکه نمایش جود بلینگهام که در نقش رونالدو ظاهر شده از نظر خیلی از هوادارا، کارشناسا، رسانه‌ها واقعا تحسین برانگیز بوده. اینکه یک هافک بیاد همین کارا رو بکنه. حتی الیکانن اومده زیر پستش کامنت زده گفته انریالو، یعنی واقعا حیرت آور، غیر واقعی، نمیتونه همچین چیزی وجود داشته باشه. جالبی کاری چیه که زمانی ببینید جود بلینگهام تو آخر فصل همین دنده رو بره جلو. اگه واقعا بره جلو شاید دیگه از جود بلینگهام تو پست هافک اصلا استفاده نشه، بگن آقا تو بیا محوطه جریمه فقط گل تو بزن، دیگه کاری به خط هافک نداشته باشه. از همین بدتر میتونه واقعا همین مورد باشه. حالا بریم به طرف حواشی دیدار استاد شاگرد. خشم پپ گواردیولا از برخوردهای دوگانه یا استانداردهای دوگانه در مورد هزینه‌های نقل و انتقالاتی انجام شده در مورد سیتی آرسنال. پپ گواردیولا در کنفرانس خبری پیش از بازی تیم‌های آرسنال سیتی میگه که در حالت عادی وقتی سیتی بازیکنایی رو با این هزینه‌های بالا میخره، مثلا دکلان رایس اینا منظورشه دیگه، همه واکنش‌های تندی نشون میدن، یعنی منفی همه و اتفاقات دیوانه کننده رخ میده. میگن پپ گواردیولا استاد پول خرج کردنه، پپ گواردیولا تیمش فقط به زور پولای اماراتی تونستن این همه موفقیت و 5 گانه و 6 گانه و لیگ قهرمانان رو به دست آوردن و بیارن. اما سایر باشگاه وقتی چنین کاری انجام میدن، همه رسانه‌ها تیت میزنن چه اقدام هوشمندانه‌ای، رفتن دکلان رایس که فصل قبل همچین آماری داشته رو گرفتن. من این کار نمی‌کنم که هر کس میتونه هر کاری که دوست داره انجام بده، آزاده. منم هرگز قضاوت نمی‌کنم کسی رو، فقط مسئله اینه که ما تمام مدت در حال قضاوت شدنیم، اما ایرادی نداره، ما مشکلی هم با این شرایط نداریم و بازم می‌خوایم بسازیم. بعد پپ گواردیولا کامیونیتی سوپر لیگو که باخت به آرسنال، بعدش از جام اتحادیه خودشون رو خارج کردن به قصدن، حتی الیکانند رو نیاورد تو زمین پپ گواردیولا در بازی که فقط 1 گل عقب بود و میتونستن جبران بکنند و بعد از بازی ازش پرسیدن گفتن چه بهتر، ما دنبال سگانه هستیم. پس واقعا امسال پپ گواردیولا مثل رئال مادرید ازمش جذب کرده تا بتونه اتفاقات فصل قبل رو تکرار بکنند و چه حریفای قدری هم دارن، هم تو لیگ برتر انگلیس هم توی قاره. خب بچه‌ها شما رو یه تنها میذارم با این 2 دقیقه آخر گفتگو با دیوید بکام، یک مصاحبه درباره حضور مسی در اینترمیامی که روی کین و همه اسطوره‌های باشیم منچستر و اسطوره‌های قدیمی حضور دارند و دیوید بکامی که یک تیکه از صحبتاشو میگم تو این مصاحبه، میگه هر روز فقط برای تماشای مسی به تمرین میرفتم. زیرنویس فارسی هستش، انگلیسیتون هم یکم تقویت میشه. دمتون گرم که تا این دم با ما همراه بودید. لایک و سابسکرایب هم بزنید، بعدش این ویدیو رو ببینید. خدا نگهدار. Delighted to welcome an old teammate of mine, David Beckham, and yeah, you've been up to a lot recently. You've obviously brought Messi to Miami. You're shooting a documentary film that's coming out next week. But just talk to us about Miami first, because I think bringing Messi to the club has captured the imagination of everyone in the world. Yeah, to be honest, obviously, you know, when I started this journey 10 years ago, announcing that I was starting a team in Miami, my vision was always to bring the best players. Now, I suppose as an owner of a team, you always want to bring the best players, but the chance of bringing the best players is difficult and always challenging. But then I sneaked into Messi's dad's hotel about 4 years ago in Barcelona for a meeting with him. And obviously at that point, you know, we wasn't ready to bring him and he wasn't ready to come, but I turned around to his dad and said, we want your son.
We want him to come to Miami when he's ready, and if that's a possibility, we continued the conversations and with my partners, Jorge Mas and Jose, and we just worked on it for about 4 years. And then when he was at PSG, we then saw an opportunity that he was either going to go back to Barcelona, but then all of a sudden everything aligned. And then we were still having the conversations, and but to bring someone like him to the club, we knew it would change the club, and we knew it would change the league and the sport. But it's beyond that, you know. It's beyond that. What he does on the pitch, what he does off the pitch, you know, for the young kids, you know, to bring someone like him is the dream. And also Jordi Alba and Busquets, Sergio. But to bring Leo, he's changed everything. You know, the academy kids now have got someone else to look up to that has done everything, won everything, and he's teaching them, which is amazing. You know, the other day it was a funny interview from one of the academy kids who's doing really well, and they turned around to him and said, you know, what's the best bit of advice Leo's given you so far? And he said, to walk more. He was like, he told me to walk more in the game. He said, because you see more. So, you know, it's already started. So it's already started with the good that he does. It's incredible. You know, we've seen what he's done, bringing so much joy. He looks amazing every single game. When was the moment, and what was it like, the moment when he said, yep, I'm there, I'm coming? I think it was actually more emotional than it should have been, just because for the last 10 years to try and get this team up and running in Miami, there's been so many obstacles, so many challenges, and sometimes it looked like it weren't going to happen, and then obviously everything came together once I found the right partners in Miami. But the moment, I was actually in Japan the morning that I found out that he was coming. His dad had called us that week and said Leo's going to make an announcement. And then obviously 2 days out, they was like, okay, in the next 2 or 3 days, he's going to come out and say something. So we were kind of just waiting, and I was in Japan working, and it was 5 o'clock in the morning, the kids are in bed, Victoria's still sleeping, and my phone is like going mad because I'd forgot to turn it on silent. So Victoria's like telling me to turn it off. So I pick it up and I saw a barrage of like messages, and it was just, he'd come out and done his interview. But we always obviously wanted him to make a decision based on, you know, he wanted to live there with his family, wanted to still win and play football in the way he plays it. But we wanted him to announce it in his way. And he literally was sat in a hotel room with his mate filming and saying that he's coming to Miami. So for us, it was an unbelievable, I was very emotional about it because it's taken a lot of like hard work to get here. So the contracts were agreed months before, obviously, and he was just deciding. No, well, we'd made the offer, right. But then obviously he'd had offers from Saudi, he'd had offers obviously to go back to Barcelona, and the Barcelona one kind of really worried me because obviously it pulls on the heartstrings for him. He never really got to say a proper goodbye at Barcelona, so that was the one that really worried me. But then, you know, it was then down to him to decide, and so that was... I think most of us here think he's, you know, one of the best players we've ever seen, maybe the best. I mean, has he gone up in your estimation, you know, watching him in the flesh, seeing him day in, day out? I mean, I played against him, obviously, for PSG, and I played against him for Real Madrid at Barcelona, and obviously he was unbelievable then, but it's not until you physically see him and you sat there and you're watching him, and every move that he does, and he never gives the ball away. He's unbelievable for the young kids. He's great with the young kids. And watching Leo in training, you know, when he first joined and when he arrived in Miami and he was training, I was there for the first 5 weeks when he first arrived. And I was in the training ground 7 a.m. every morning just to watch him. And I'm 48 years old. So to just watch him do what he does, train the way he does, prepare the way, it's just different. What makes him like so special? Like, what's that one thing when you're watching him and you're like, why is he the best player? Do you know, I don't know. I mean, we all grew up in an era of like, you know, you have to run and chase, and he's so like his brain works in different ways. You know, he sees things that other players just don't see for 5 minutes after that, and it's just amazing to watch. So literally everything. He never gives, like I said, never gives the ball away. His work ethic is still there. You know, he won the World Cup last year, and he still is as hungry as he was when he was a young kid. So
It's amazing. Just a final question on Messi. What's he like as a person? Obviously, I've seen pictures of you out with him, sort of like. He is really humble. You know, it's just the normal things that we all think that's how it should be. You know, this is someone that, you know, especially in Miami, he's not left alone. You know, he's chased everywhere, he's followed everywhere. There's thousands of people every single day at the training ground just to watch him get in his car and leave and drive down the road. But from the moment he landed in Miami, he drives himself to the supermarket, does his shopping, goes home, and people are shocked at that. But that is him. He's humble, he's hardworking, he's got a great family, his wife's amazing, the kids are amazing.